حمزه، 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 من امروز هیچ دادگاهی برگزار نمیشه حاله. هیچکی هم پای محاکمه وای نمیسته. فقط چشم تو چشم هم دیگه باید حرف بزنیم. کار درستی میکنی حمزه. من جواب همه سوالاتو میدم. چه تضمینی وجود داره که الانم به هم راست بگی حاله؟ ازدواج ما یه ازدواج یهویی بود. همینو بهش میگفتی مگه نه؟ نه اینطوری نیست. جواب این همه مهر و محبتم. نه حمزه، من اینقدر احمق نیستم حاله. تا خیلی معصوم به نظر میرسی، واسه همین هیچ وقت نتونستم اون روی دیگت رو ببینم. فقط یه بار بهم میگفتی. به جای این که به زور با من عقد کنی خودم با خرم ازدواج تو انجام میدم. موضوع این نیست حمزه. موضوع همین حاله. مامان خودم رو دروغگو فرض کردم و قولی که به خدا دادم و عملی کردم. عشق من آخه چی کم داشت حاله؟ الان همه چی دونه دونه یادم میاد. تو هیچ وقت خوشحال نبودی حاله. هیچ وقت خوشحالی تو خونم ندیدم. تو گفته بودی که این محاکمه نیست. پس فرصت بده منم حرف بزنم. دیگه چی مونده که بخوای بگی؟ من هنوز هیچی نگفتم حمزه. این بغلت نشسته و داره چه داستانی سر هم میکنه حمزه؟ تو داری گریه میکنی؟ مرد گریه نمیکنه حمزه. نمیدونم که یه اشکام جاری شد. اصلا نفهمیدم. پسرم داره به خاطر تو گریه میکنه. به خاطر من نزنم. به خاطر شما پسر و عروستون هر دو دارن گریه میکنن. تو این همه جرأت پیدا کردی که با من چش تو چش میشی و حرف میزنی؟ حمزه همین الان اینو ول کن. چرا ولش نمی کنی؟ آخه 3 تا کلمه مگه چقدر زمان میبره؟ یالا طلاقش بده. دیگه واسه چی منتظری؟ باز چه مدرکی میخوای؟ شاهناز همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون DDTV تماشا کنید.